अस्सलाम वालेकुम बिरारा व बुजुर्गा मोस्ते द कराची मुगल हजारा गोड कामरान चोरंगी एनिंची नेविश्ता असता मुगल हजारा गोड कामरान चोरंगी द कामरान चोरंगी असते मो इंची फोटवी चिजम लगी दा वलायत हुसैन चंगेजी बराई इंतखाबात नाइस्तास्तन वलायत हुसैन चंगेजी گوڑم زدن لبیک یا امام حسین علیہ السلام یعنی جی علمم زدن ماشاءاللہ کلان علم زدن تا کامران چورنگی علمم زدن کلان علم زدن ماشاءاللہ از اینجی مور یالی مو طرفی مغول هزاره گوڑ انزینجی راموره بلی مغول هزاره گوڑ بور یالی ما بین مغول هزاره گوڑ موری مو هنا امام بارگاهی مغول هزاره گوڑ مرکزی مسجد و امام بارگاه عباس علمدار علیه السلام ده این نام است مرکزی مسجد و امام بارگاه عباس علمدار علیه السلام این مین دروازه امام بارگاه است اولا با بال مین روड است ایلا بتا یعنی گلیای مغول هزاره گوڑ است گلیای مغول هزاره گوڑ است امیتا پیش بوری کی قد از مو سر مخرا هنا غلامی آیا را گیر کدوم ده اینجی السلام علیکم غلامی آیا و علیکم السلام چی حال احوال بخیری جان جور خوب هستین جانشم جور بخیرین فرست کلاس بیار باشین شما هم خانه دم اینجی هسته نه نمینجی مغول هزاره گوڑ مغول هزاره گوڑ خو شما هم ده اینجی هستین نه چند سال موشه شما ده اینجی تقریبا دیگه 19 یا 20 سال شده خو 19 سال موشه ده اینجی امزو از کویتا گم هستین شما نه بسیار دیر شما رو ده کویتا ندیدم ما ده اینجی مادم شناختم شما رو دیگه خوب هستین شکر جانشم جوره بخیرین شکر الله مهربانی تشکر همینجی گلیای مغول هزاره گوڑ ما ویدیویشی جور کنم یه اول دفعه ما ده اینجی هم دوم مغول هزاره گوڑ غلامی آیا که بسیار کنه رفیق از ما بود ما ده اسکول یک جای میخواندی ها غلامی آیا نه ده اسکول یک جای میخواندین بس یک دفعه شما گم شدین شاد شدین ما گفتم خدا خبر شما از چلیه رفتین کجا رفتین نه ما 2004 شاد شدم خو 2004 شاد شدین یکدم شاد نشدم من خو یکدم شاد نشدین 2004 یعنی ماشاءالله چی خوب سفید پیشی دارین یار یعنی وانا نوربان پیشیه بالکل سفیده ماشاءالله تو هن یہ از توی خیالی ما شمایا از ملا والا دیگه از ملا والا نه خو دیگه چی علا والی دیگه خیریتیه خوب خواستین بخیرین شکر درباره مغول هزاره گوڑ چی میگین شما اینجی تقریبا چند خانه از ما مردم است از مردم تقریبا 200 خانه است تقریبا 200 خانه است خو ماشاءالله اینجی گلیایشم بسیار خوب است خو دیگه شما چی پیغام میدین که اینقدر زندگی شما در کویتا تیر کردین پیدایش شما در کویتا است بله از کویتا حالی تقریبا شما اینجی که شیفت شدین 20 سال مشده اینجی دیگه چی میگین درباره از اون زندگی خو که در کویتا تیر کردین شما یار کویتا جای چیزایی که پیدایش خو زیاد آدم نموره نه دیگه
वो خود جای پیدایش موه دیگه، و خود سرزمین موه یک قسم، آن خانه موه. خانه دیگه موه یک قسم مسافری ده اینجی دیگه. او مسافری ماشاءالله. دیگه، ناف شمام د مونجی دفنه. نه. ناف شمام د کویټه دفنه. ده سید آباد چایا. د سید پس آباد. پشت منبری سید آباد. پس پشت منبرگاه سید آباد مونجی دفنه ناف شم. آدم هر جایی که بور ناف آدم هر جایی که دفن بود و بالکل زیاد آدم ید نموره. نموره. یه چودیش نداره. شودت نداره. بالکل. بسیار مهربانی تشکر. باری باز بخیر علی والمونی. انشالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولای حسین چنگیزی صاحب چی احوال؟ شکر دعا شما خیرین جان شنجور بخیر. اینا جوی ما آمدیم جنده پاکستان دزمه چسبید. مر شناخت که می پاکستانی است. دیگه خوب هستیم. جان شنجور بخیر. شکر الله. اینا است ولای حسین چنگیزی صاحب که امیدوار است از طرف پاکستان تحریک انصاف امیدوار برای صوبایی اسمبلی اینا است د مغول هزاره بورد مدوار میکی ولایت حسین چنگیزی صاحب کامیاب شونه د مقصد خو برسه الهی آمین تاکه برای مردم از مو اینا کار بیتنه خدمت مردم را بیتنه برای علاقه خو کار بیتنه دا آقای ولایت مو آمد اینجا دا مغول هزاره مغول هزاره چورنگی مو دا اینجا آمدی دا اونجا مو پوستر شما را دیدی که ولایت حسین چنگیزی امیدوار است برای صوبایی اسمبلی از طرف پی‌ټی‌آی خدا شاهد است ما بسیار خوش شدم پس خاص طور پر ما دمی را پیدل میمادم ما میرا سوچ کردم امید کردم که ما بورم معلوم نیه قدی ولایت حسین صاحب ملاو موشم یا نموشم ملاقات میتنم یا نمیتنم بای چانس ما آمدم که کنه رفیق از ما غلام یحیی قد از ما ټکراو شد اینا را ما دیدم بس اینا مرا ورد دگیر شما بسیار مهربانی تشکر خب ولایت صاحب شما چند سال میشه مابین پی‌ټی‌آی شما شمولیت کردین؟ بسیار زیاد تشکر بسیار زیاد ویلکم کنم شما را شما آمدین پیش از ما تقریبا 2014 که است من تحریک انصاف که است افتش شامل شدم باقاعده افتش آغاز کردیم بس آرام دیویژن خود خان صاحب پی‌ټی‌آی حالانکه من کراچی کو بسیار زیاد پارتی بود وہ ٹائم دوری متحدہ قومی موومنٹ بود بسیار خطرناک دور بود دیگه تمام پیپلز پارتی من زی افتش کراچی بسیار خوب بولد داشت از بعد که است اینا رو تو خدا موجودہ کارکردگی از نارا گورنمنٹ از نہ ہو لیکن برای علاقے ازمو خاص طور پر خود قومی ازمو کے ساتھ اینا ہیچ کار نہ ہو چیزار مد نظر اسٹارٹنگ گفتشی تحریک انصاف جوائن کری کہ نو پارٹی مست اور ماشاءاللہ بسیار بہترین منشورم درا خود خان صاحب کے ساتھ بسیار ایک ایماندار آدم مست از خاطر حضور منیزی پارٹی کے ساتھ جوائن کری کاروا کے ساتھ شامل شد بسیار خوب آقای ولایت شما از این پیش مابین یگو سیاسی پارتی دیگم بودین؟ نه من سیاسی نبودیم هم یه فرست پارتی از من که سا تحریک انصاف است خوب صحیح ماشاءالله دیگه شما در تحت کدام سوچ کدام نظریه مابین از این پارتی شمولیت کردین؟ یعنی وجه است خود خان صاحب که سا ماشاءالله بسیار بهترین ویژن داشت برای از این ملک و تا امروز که است اعلان 2024 چل رہی ہے 8 فروری کی است انتخابات است لان خود از این که است خاطر همزی قوم که است اعلان منی جیل است حکومت تمام کس کے سب پشی لگی ہے کہ ڈیل کریں شمو ڈیل کریں تاکہ موت کیسا تو بورو برای 1 سال ہوئی 2 سال ہوئی مل گئی لگا بورو اتنا مات کانا منو مات نہ ڈیل منو نہ کانا اس خاطر چیز خاطر مستقبل ازمو اولادای مستقبل ازو کیسا مخلص اسا کر زیمو یعنی وجہ صحیح بسیار خب آقای ولایت شما در اینجا مغول هزاره گرد در اینجا تقریبا چند خانه از مو مردم است هزاره مردم تقریبا چند خانه از مو مردم است ماشاءالله من از گرد از مو که است از 200 تا 200 خانه حاضر است ماشاءالله دیگه ایرم ما شنیدم که شما اینجا از خود خو علیحده قبرستان دارین ماشاءالله بسیار خوب است
خود من اینجا که قبرستان است بسیار کهنه که است تقریبا از 40 سال 45 سال کهنه قبرستان اینجا ماشاءالله ماشاءالله. به نام مغول هزاره قبرستان است یعنی شما تعارف از خود خو کراو کنین تعارف از خود خو پیدایش شما همینجی است پیدایش از ما میشه کوی میلی مغول هزاره گوڑ که است پیدایش ما میشه است پیدایش اینجی است بالکل چرا ما از این وجه پرسان کردم زیاد نفرا که است پیدایش در کویته است یا یگو جای دیگه است همیتر که چند دانه کونه رفقای از ما است که پیدایش از اونا در کویته هستند بس اونا شیفت شدن در کراچی در حسین گور شیفت شدن یا اینمینجی که در نامی کوی مرلی مشهور است که اصل نام ازی است مغول هزاره گور مغول هزاره گوڑ چند مردم کویته در اینجی شیفت شده مختلف جاگه چرا در مطابق حالات در مطابق وقت که است آدم مایگریت مونه مختلف جاگه که از خاطر بعض نفر از خاطر روزگار خو مایگریت مونه یگو جای مونه تجارت مونه بعض انسان از خود خو مختلف مجبوری هم داره در ته دی مختلف مجبوری آدم مایگریت مونه از گوه که است در 80 بعد که است بابر من که است خدا بیامرز چنبس کویچه که است گفتش شیفت شد اینجا کراچی پدرشم از کویته اینجا اینجا مادران بعد از ما نام پدرشم چی بود؟ بومان علی هزاره که است بومان علی هزاره خوب پاک پروردگار بیامرزه جنت نصیب کنه جور باشیم سلامت باشیم بعد از بعد که است بس اینجا پلیس و برد از مومی جو مغول هزاره گوڑ است ماشاءالله اور یالی محفوظ میں کیسا موجود ہے صدری مغول ہزاره گوڑ مسو از پورا مغول ہزاره گوڑ خالی ہزاره نا منے زی مغول ہزاره گوڑ کے ساتھ ہر قوم بلوچ پنجابی سندھی گلگیتی ہر قوم ہے سرائکی بائٹ محفوظ میں موجود ہے کیسا صدری از مغول ہزاره گوڑ جمعہ فلاح بے گوڑ مسو ماشاءاللہ ماشاءالله ماشاءالله خوب والله بسیار مهربانی تشکر بسیار مهربانی تشکر دعامونی برای ترقی شما برای کامیابی شما دعامونی پاک پروردگار شما را کامیاب کنه بنامیت شما تاکي قوم را و علاقه و خدمت شدیت بسیار مهربانی تشکر دیگه باز بخیره اینجا که ما آمادم یا شما در کویته آمادیم نمبر از ما را بگیرین برای خدمت بسیار مهربانی تشکر دیگه خدا حافظ